یه روز میرسه که بالاخره بفهمی که خوشحالی هیچ وقت در شغل یا مدرک دانشگاه یا در رابطه بودن نیست. خوشحالی در ادامه دادن راه آدم‌های قبل از تو نبود. خوشحالی به معنی شبیه دیگران بودن نیست. روزی میاد که بفهمی خوشحالی یعنی کشف، یعنی امید. خوشحالی گوش دادن به قلبته و هر جا که قلبت میره دنبالش کنی. شادی یعنی با خودت مهربون باشی، یعنی قبول کردن آدمی که داری بهش تبدیل میشی. روزی میاد که بفهمی که خوشحالی یعنی یاد بگیری چطور با خودت کنار میای، که شادی تو هیچ وقت در دست کسی دیگه ای نبود و میفهمی که شادی حقیقی در درونت شکل میگیره و هیچ عامل بیرونی نمیتونه شادیت رو تعیین بکنه. شادی همیشه درون خودت بود، همیشه.